از پشه ها خسته شدی؟ تا حالا فکر کردی اگه کلن از بین برن چی میشه؟ خب فرض کن که با یه بشکن میتونی از بینشون ببری. باحال نه؟ ولی باید بگم که پشه ها فقط مزاحم و خونخوار نیستن، اونا یه بخش مهم از چرخه طبیعتن. اگه حذفشون کنی یه واکنش زنجیره‌ای راه میافته. قورباغه ها، خفاش ها، پرنده های کوچیک، ماهی ها بخش بزرگی از غذای روزانه‌شون رو از دست میدن و این باعث میشه جمعیتشون کم بشه. بعد از اون حیوانات بزرگتر هم تحت تاثیر قرار میگیرن. ممکنه جمعیت بعضی گونه ها تا 1/3 کم بشه. ولی از یه طرف دیگه حذف پشه ها یه مزیت واضح هم داره. بیماری هایی مثل مالاریا، دنگی و تب وست-نایل هم نادر میشن. در واقع زندگی بدون پشه ها امن‌تر میشه، ولی سوال اینجاست بهتر هم میشه یا نه؟ نظر تو چیه؟ آیا باید به دنیایی بدون پشه فکر بکنیم یا نه؟